بعضی اتفاقها نه با اعلام رسمی آغاز می شوند نه با تصویر ماهواره‌ای تایید. آنها آرام، بی سر و صدا و دقیق اتفاق می افتند. درست در جایی که تحلیلگران سالها بعد تازه متوجه می شوند نشانه ها از مدت ها قبل وجود داشته است. بحث ورود جنگنده J10 به ایران اگر روزی به عنوان یک واقعیت قطعی مطرح شود، دقیقاً در همین دسته قرار می گیرد. نه به عنوان یک خرید ساده، بلکه به عنوان نتیجه یک معادله پیچیده راهبردی. برای فهم این سناریو باید یک قدم عقب‌تر رفت. J10 فقط یک جنگنده چینی نیست، نماد بلوغ صنعت هوایی چین و تلاش آن برای شکستن انحصار غرب در بازار جنگنده های چند منظوره است. این پرنده برای کشورهایی طراحی شد که هم به فناوری نیاز دارند و هم با محدودیت‌های تحریمی مواجه هستند. همین نقطه نخستین اتصال مفهومی میان J10 و ایران را شکل می دهد. اما چرا راست؟ چون اگر چنین ورودی وجود داشته باشد، بعید است از مسیرهای کلاسیک اعلام شود. ایران تجربه دهه‌ها تحریم را پشت سر گذاشته و آموخته که هر اعلام رسمی هزینه‌ای چند لایه دارد. بنابراین اگر تصمیمی برای نزدیک شدن به J10 گرفته شده باشد، احتمالاً ابتدا در سطح آموزش، تعامل فنی و ارزیابی غیرعلنی شکل گرفته است، نه با مراسم تحول و نه با رژه. در سناریوی دانستنی نخستین نشانه میتواند تغییر الگوی آموزش خلبان باشد. وقتی آموزش ها به سمت جنگنده‌ای با فلسفه متفاوت حرکت می کند، از جمله نمایشگر محور، شبکه محور و چند منظوره، این یعنی ذهنیت آماده می شود. خلبانی که قرار است با J10 پرواز کند باید از پرواز پلتفرم محور به نبرد شبکه محور عبور کند. این عبور پیش از رسیدن خود هواپیما اتفاق می افتد. از منظر فنی J10 دقیقاً همان چیزی است که میان جنگنده های قدیمی و نسل پنجم می نشیند. نه آنقدر پیچیده که نگهداریش فلج کننده باشد و نه آنقدر ساده که در میدان مدرن عقب بماند. رادار آرایی فازی، توان درگیری فراتر از دید و سازگاری با جنگ الکترونیک این پرنده را به گزینه عملیاتی تبدیل می کند، نه نمایشی. برای ایران این تمایز حیاتی است. اما سوال اصلی این است: ایران با J10 چه می کند؟ پاسخ دانستنی این است که قرار نیست J10 جای همه چیز را بگیرد. نقش آن پر کردن شکاف است. شکاف میان پدافند و تهاجم، میان موشک و هواپیما و میان دفاع ایستا و پاسخگویا. J10 اگر وارد شود به عنوان بخشی از یک شبکه معنا پیدا می کند، نه یک قهرمان تنها. در اینجا راز بزرگتر آشکار می شود. شاید مسئله خود J10 نباشد، بلکه مسیر باشد. مسیری که از همکاری فنی شروع می شود، به انتقال تجربه می رسد و در نهایت به بومی سازی مفهومی ختم می شود. چین در دهه‌های گذشته نشان داده که بیشتر از فروش به شراکت علاقه دارد. شراکتی که آرام و مرحله‌ای پیش می رود. این دقیقاً همان مدلی است که با شرایط ایران همخوانی دارد. از منظر راهبردی، سکوت درباره چنین موضوعی منطقی است. ورود رسمی یک جنگنده جدید واکنش زنجیره‌ای ایجاد می کند، از جمله تحریم جدید و تغییر محاسبات منطقه‌ای. اما ورود تدریجی با برچسب آموزش، ارزیابی یا همکاری هزینه ها را پخش می کند. اینجا است که راز به ابزار تبدیل می شود. نکته مهم دیگر بعد روانی ماجراست. حتی شایعه نزدیک شدن ایران به J10 محاسبات برخی بازیگران منطقه‌ای را تغییر می دهد. آنها مجبور می شوند سناریوهای بیشتری را در نظر بگیرند، منابع بیشتری اختصاص دهند و بدبینانه تر برنامه ریزی کنند. این یعنی بازدارندگی حتی پیش از تحقق
تحقق کامل. در دانستنی نظامی همیشه باید پرسید چه چیزی تغییر کرده که این بحث دوباره مطرح شده است. پاسخ میتواند در تغییر نیازها باشد. میدان نبرد امروز پیش از هر زمان دیگری به پرنده‌ای نیاز دارد که هم بتواند زنده بماند و هم اطلاعات را مدیریت کند. جیده دقیقاً در همین نقطه می ایستد. در پایان این سناریو باید یک واقعیت را پذیرفت. اگر ورود جیده به ایران روزی تایید شود، آن روز تازه پایان ماجرا نیست، آغاز آن است. زیرا آنچه اهمیت دارد نه خود هواپیما، بلکه تغییری است که در دکترین، آموزش و تفکر ایجاد می کند. راز اصلی شاید همین باشد، اینکه بعضی تصمیم‌ها قبل از دیده شدن اثر می‌گذارند و در نهایت در جهانی که همه چیز با تصویر و خبر سنجیده می‌شود، گاهی مهمترین تحولات همان‌هایی هستند که آرام، بی صدا و بدون اعلام رسمی اتفاق می‌افتند. اگر جیده وارد ایران شود، راز آن نه در آشیانه‌ها بلکه در تغییر معادلات نهفته خواهد بود. برای کامل شدن این تصویر باید به بعد لوجستیکی هم توجه کرد، بخشی که معمولاً از چشم مخاطب پنهان میماند اما تعیین کننده است. هیچ جنگنده ای صرفاً با ورود بدنه وارد خدمت نمی شود. زنجیره تامین قطعات، نرم افزارها، موتور، مهمات و حتی فلسفه نگهداری همگی باید از پیش آماده باشند. اگر سناریوی ورود جیده را در نظر بگیریم، منطقی تر آن است که زیرساخت‌ها پیش از خود پرنده شکل گرفته باشند. این یعنی ممکن است نشانه‌ها سالها قبل در قالب تغییر در استانداردهای تعمیر و نگهداری یا حتی بازآموزی نیروهای فنی آغاز شده باشند. از زاویه دیگر مسئله مهمات است. جیده بدون تسلیحات متناسب تنها یک پلتفرم پرنده است. هماهنگی میان موشک‌ها، رادار و سامانه‌های هدفگیری زمانبر و پیچیده است. اگر ایران به چنین مسیری فکر کرده باشد، احتمالاً هدف فقط استفاده از مهمات وارداتی نبوده، بلکه تطبیق یا هم‌افزایی با توان بومی نیز مد نظر قرار گرفته است. این بخش شاید یکی از حساس‌ترین و پنهان‌ترین لایه‌های ماجرا باشد. در نهایت باید گفت راز ناشناخته ورود جیده نه یک راز فنی بلکه یک راز راهبردی است. اینکه ایران چگونه می‌خواهد فاصله میان نیاز عملیاتی و محدودیت‌ها را پر کند. این جنگنده در صورت ورود بیش از آن که یک ابزار باشد، یک پیام است. پیامی به داخل برای تغییر ذهنیت و پیامی به بیرون برای پیچیده تر کردن محاسبات. دانستنی واقعی دقیقاً همین جاست، جایی که آنچه دیده نمی شود شاید مهمتر از آن چیزی باشد که روزی دیده خواهد شد. اگر باز هم لایه‌ای عمیق‌تر بخواهیم، باید به بعد زمانی تصمیم نگاه کنیم. هیچ کشوری در اوج بحران سراغ تغییر ناگهانی ناوگان هوایی نمی رود. چنین تصمیمی سالها پیش از آن گرفته می شود، زمانی که هنوز تهدید به صورت بالقوه وجود دارد نه بالفعل. بنابراین اگر سناریوی جیده را جدی بگیریم، باید فرض کنیم این ایده محصول یک نیاز فوری نبوده، بلکه نتیجه یک ارزیابی بلند مدت از آینده نبرد هوایی در منطقه است. در این ارزیابی مسئله دسترسی پایدار کلیدی است. جنگنده‌ای که نتوان در 5 یا 10 سال آینده عملیاتی نگه داشت، عملاً یک سرمایه‌گذاری سوخته است. جیده از این منظر برای ایران جذابتر از برخی گزینه‌های پرزرق و برق است، چون زنجیره پشتیبانی آن کمتر به غرب وابسته است و انعطاف پذیری بیشتری برای دور زدن محدودیت‌ها دارد. این ویژگی در سکوت خبری ارزش دوچندان پیدا می‌کند. همچنین نباید نقش تجربه چین را نادیده گرفت.
چین مسیر مشابهی را طی کرده است، از وابستگی به دیگران به طراحی و توسعه مستقل. همکاری با چنین کشوری الزاماً به معنای خرید نیست، گاهی به معنای یادگیری مسیر است. اگر J10 در این میان نقش داشته باشد، شاید بیشتر به عنوان یک پل انتقال تجربه عمل کند تا صرفاً یک دارایی عملیاتی. در نهایت، وقتی همه این نشانه‌ها کنار هم قرار می‌گیرند، تصویر بزرگتری شکل می‌گیرد. ورود احتمالی J10 به ایران اگر واقعیت داشته باشد، نه یک اتفاق ناگهانی، بلکه حلقه‌ای از زنجیره‌ای طولانی است. زنجیره‌ای که از تغییر نگاه به نبرد هوایی شروع شده و به باز تعریف نقش جنگنده در کنار پدافند و موشک ختم می شود. اینجاست که دانستنی از خبر جدا می شود، چون خبر می پرسد چه آمد، اما دانستنی می پرسد چرا این مسیر انتخاب شد. اما سوال، آیا ایران جنگنده J10 را وارد کرده یا در مرحله وارد شدن به ایران است؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.